روزگار شما بخیر و شادی باشد بینندگان عزیز. در این شام مهمانی برنامه سلاله پهلوانی یک تن جوانی برومند دو کرات جایزه داری مسابقات قهرمانی آسیا در رشته گوشتین جودو و چمپیون آسیا در گوشتین کورش استاد ورزش درجه بین المللی محمد رحیم سرخانوف هستند که شما رو خیر مقدم میگوییم. البته برنامه سلاله پهلوانی پهلوهای اساسی باز هم روند کاری مربیان رو در این زمینه بیشتر و بهتر باز هم فراختر انعکاس میکند و ما اطمینان داریم که تاثیرات محمد رحیم سرخانوف از مسابقات سطح باشکوه از جمله گران پری مسابقات قهرمانی جهان و آسیا خیلی زیاد است و میخواستیم ابتدا برگشت شما رو به میدان نبرد گوشتین جودو فهمیم و امروز هم به چی کار مشغولید؟ گفتنم که به شما بینندگان بیان میکنم که ما دعوت کردید. من 2 سال تمرین میکنم، میخوام با باور در اومده تمرین کرده و باز هم گوشتین گیرم. خب ابتدا میخواستیم همون مشق شما از کجا شروع شدن؟ تحت رهبری کی تمرین میکنید؟ تحت رهبری معلم استاد رزقی رجبوف تمرین میکنیم. امروز ما با خود مقصد گذاشتیم که تنها همون مسابقات گران پری شهر تاشکند رو منظور کنیم و ابتدا از همون رقابت اول پهلوانی ازبکستانی که چگونه با اون رو سنجیدید؟ من 16 ساله بودم. مسابقه گران پری در شهر تاشکند برگزار گردید. اینجا اشتراک کرده. یکمی حریف من از دولت ازبکستان بود و با او رقابت کرده او را غالب شدم. رقابت پهلوانان بهترین مملکت در این مسابقات البته به قید گرفته شد. یکی از آنها محمد رحیم سرخانوف در وزن تا 66 کیلو به حساب می رود که با همراهی میرزا حلیم یولداشف از جمهوری ازبکستان در مسابقات گران پری ازبکستان سال 2017 به میدان برآمدند. ورزشگر ما با خلعت سفید است و اینجا هم یولداشف خلعت کبود دارد و رقابت را در این لحظه ها هم محمد رحیم خیلی خوب آغاز میکند. اما در این فرصت اگر امکان پذیر بودنی باز 2 لحظه مساعد حلیف بیرونه را اگر محمد رحیم سرخانوف صرف نظر نمیکرد آنگاه برایش باز هم آسانتر غلبه مشرف میگردید. دقیقه اول اندک حساس بودن هر دو پهلوان معلوم می شود. محمد رحیم سرخانوف از کمربند خوب داشت، از سریاسین هم بهتر، اما باز هم نقطه نهایی یعنی خاتمه باقرار یا خلاصه عمیقی در این ردیف که بیشتر باید محمد رحیم سرخانوف در این جریان فعالتر باشد. اما اندک سهو و خطاگی باز هم اندک نگرانی عملهای میر حلیم یولداشف فکر میکنم داور رو هم به طرف نمیگذارد و این رو اکنون ما در جریان این رقابت کامل مشاهده کردیم و بعدا این رو از تنظیم با همان فرصت های مناسب و جالب منظور شما کردیم. سری پهلوانی ازبکستانی چون اینجا هم به زمین افتید، یعنی بسیار هم در حالت غیری قاعده قرار داشت میرزا حلیم یولداشف، اما رقابت نشان میدهد که باز هم هر دو باید مسئولیت و جدیت رو خوبتر نشان دهند. شیدو دارند هر دو و خاطر باز هم اوج گرفتن نیروسنجی پهلوانان باز هم داور به خلاصه آمد که به هر دو شیدو دهد. اما در عملکرد پهلوانی خلعت سفید داشته یک لحظه خیلی هم افضلی و برتری متانت محمد رحیم سرخانوف به نظر می رسید. حالا بازن همون حالت اوله از کمربند البته ببینید دست رو چگونه داشته است. اندکی سستی حرکت پهلوانی تاجیکستان رو مشاهده کردیم. به هر نوع اینجا باز هم
افضلی متانتش، منظور از اشاره بنده که در استفاده همین اصول و شیدای دیگر رو هم ورزشکار ازبکستانی یولداش محمد حلیم گرفت. اینجا هم گفتگوی داوران صورت میگیرد. فکر میکنم انا همون حالت بسر افیدن اینجا باید که نقطه نهایی این سبقت، ولی اکنون این دفعه سیوم که باز هم مجازات می شود پهلوانی ازبکستانی و در این جریان محمد رحیم سرخانوف در دیدار اول دست بالا می شود و میخواستیم همون مرحله همون سلسله حمله ها رو که برای حریفت مشکلی آورد و او رو از میدان راندن، با کدام سمت بیشتر توجه کردید؟ چه اصول رو استفاده کردید؟ وقتی با گردن افتید از گوشتین رانده می شود. دیمش بوغی کرد ما رو. و در مقابل چنین پهلوانی صاحب تجربه بلگیگی و دیگر کشورها که زیاد بودند، آیا چی ضرورت بود که شما 16 ساله بودید و در برابر آنها نیرو سنجیدید؟ پای خود را سنجیدم. مخیلی آنها 30 سالشون کلام بودن، من خوب بودم. چی نمیرسد از نگاه شما کنون برای تقویت؟ او وقتا قوا نمیرسید و با تجربه تر بودن، از این سبب مغلوب شدم. بعدی موفقیت اولینش در مقابل محمد حلیم یولداشی ازبکستانی، محمد رحیم سرخان و پهلوانی تاجیکستان که الان خلعت کبود دارد، باز حق ادامه رقابت‌های انفرادی را در وزن تا 66 کیلو در مسابقه گراند پری ازبکستان پیدا کرد. این مرتبه وان گانبک، این ورزشگری خلعت سفید داشته از بلژیک است که با ورزشگری جمهوری تاجیکستان حالا نیرو سنجیده ایستادند. یادآور باید شد که نوکک به سن 17 پهلوانی تاجیکستانی قدم نهاده بود که در مسابقه گراند پری ازبکستان سال 2017 شرکت ورزید. یک لحظه دیگر هم حلوک داخله را باز هم مقصدناک خواست که استفاده کند، اما حالت پرتری باز هم نگرانش میکند. پهلوانی بلگیگی وان گانبک در این لحظه هم باز فشار می آورد که حریف را بوغی کند. محمد رحیم سرخانوف در این جریان ببینید که کاملا مقاومت نشان نمیدهد. این از کم بودن تجربه اش البته دوباره باز هم درک میدهد و انا همین حالت بوغی کردن برای وان گانبک بسیار هم آسان میسر شد که ورزشگری ما را تسلیم کند. چون در رقابت دوم دیدیم که باز اندکی افضلی هنرتون هم بهتر شد، اما از حسابی همون سن و سال خور بودنتون یا باز بود دیگر سمتی که؟ از حسابی سن سالم بودم، از حسابی که گوشتینی زمینی خوب نبودم از این سبب و عملهای پرتری هم مانع ایجاد کردن. بله بله. و چون گفتیم ضرورت که امروز ما همون 6 رقابت شما را، همون 6 رقابتی که 108 با نفوذ بود، یعنی شما در سن 16 در مسابقات گراند پری تاشکند شرکت ورزیدید، این هم یک مرحله تیاری بود. و در سال 2017 البته در مسابقات قهرمانی زاگرب هم همچون مدعی در همین وزن 66 کیلو به میدان برآمدید و چی تاثیرات دارید شما از این مسابقه؟ من 2017 تیاری ما خیلی خوب بود، با چمه جهان سفربر شدیم. یک با دوست حریفی خودم غالب شدم. از دولت از سهمی رقیبی من از دولت ازبکستان بود، از او شکست خوردم. حسابی از سبب تمرین زیاد بود یا از سببی که ورزش از تجربه البته باز هم نقش بزرگ دارد. و اندک مفصلتر درباره همون غلبه اولین حرف می‌زدید؟ رقیب اولی من از دولت کیپر بود، من با او رقابت کرده. اول ما رو غالب آماده شده بود، در مدت 1 میلیون موندن یا چند دقیقه موندن ما رو مغلوب کردن.
و شما رو که همراهی میکرد در زاگرب؟ مستقیم امینوف. و توصیه های معلم هم در رفت مسابقات چگونه کار داد؟ با کار آمدن؟ با کار آمدن گفته های استاد مرتضی مستقیم امینوف. من پرتافی اولی من در تاپ 10 داخل شد. در همون رقابت اولی غلبه به دست آورده؟ پرتافتی من در همون چمپیونات جهان جای هفتم یا هشتم را گرفت. از مسابقه گران پری برمیگردیم باز هم به مسابقات بانفوذتر. چمپیونات جهان سال 2017 در شهر زاگرب خرواتیا برگزار شد. این پهلوانی که چون گفتیم در همین سال قدم به سن 17 نهاده بود و در میان بزرگسالان هم خواست که تجربه خود را باز هم بیشتر نماید. و پهلوانی تاجیکستان الان با خلعت کبود است و کریستیس سکوروانیس این نماینده کیپر است که در مقاومت ورزشگری تاجیک ایستادگی کردن نمیتواند. بسیار هم افضلی مهارت محمد رحیم رو ما اینجا مشاهده بکنیم و بعد که البته تجربه غنی شد با استثنای همان عمل کرده پرتری، باز هم محمد رحیم در این دیدار کاملا مهارتش دیگر است. ببینید که چگونه از یک وضعیت مشکل رها یافت و دیگر باره هم از این حالتی خیلی مشکل تر که کریستیس بیشتر فشار آورد، صورت افزایی را هم دوچنگ کرد و در این برابر محمد رحیم سرخانوف اینجا مستقیم امینوف هم به حیث مربی به این مسابقات سفر برگردیده بود، سرمربی منتخب، و این لحظه ها خیلی هم افضلی. باز هم ببینید که قوی بودن آمادگی جسمانی پهلوان تاجیک محمد رحیم سرخانوف بر اعلی مشاهده می شود. در این رابط باید امتیاز به دست آورد. محمد رحیم ببینید سری استنی دستی راست حریف را خوب داشته است، فشارهایش دوچند، در این جریان هم باز از کمربند بهتر می دارد. دلپور است وراسی نسبت به مسابقات گران پری ازبکستان. شیدو می گیرد نماینده کیپر کریستیس سکوروانیس. اکنون در این جریان باز محمد رحیم سرخانوف هم یک لحظه بهتر، یک فرصت مناسب رو هم از دست داد. لحظه به لحظه باز هم غرور، متانت، قوه عضو منتخب جوانان تاجیکستان دوچند می‌گردد. بسیار لحظه مناسب و ضریب به تخت پشت نگاه داشتن فرصت سازگار است. یادآور باید شد که انا همین پرتافتی پهلوان تاجیک محمد رحیم سرخانوف بعد 10 گانه همون پرتافت های بهترین مسابقات قهرمانی جهان شامل شد که این هم برای ورزشگری ما براستی موفقیت شایسته است. در دیدار اول در مسابقات قهرمانی جهان در خرواتیا محمد رحیم سرخانوف پهلوان کیپر را به آسانی شکست داده توانست و بعداً به دور دیگر حق اشتراک را پیدا کرد. خب محمد رحیم میخواستیم باز هم تاثیرات شما رو از همون رقابت حریف دومت که با ورزشگری اردنی بود فهمیم. نماینده اردنی بود. دیم حریفی من خیلی پیش از گوشتی گفتن خیلی فکر میکنی که چی کمک باشه، چی پریان داشته باشه. بعد گوشتی گفتم مقصد غالب شدیم. توجه میکنیم به قوه آزمایی دوم پهلوان تاجیکستان محمد رحیم سرخانوف. این مراتب با خلعت کبود در میدان است. بدل المزاده نماینده اردن حریف دوری دوم پهلوان تاجیک در مسابقات قهرمانی جهانی زاگرب خرواتیا است. محمد رحیم چون گفتیم یک مرحله های خیلی حساس رو هم در آوان نورسی خوب پشت سر کرد. برنده مدال برنجی مسابقات قهرمانی جهان
میانی نورسم مدال برنجی مسابقات قهرمانی آسیا است و بعدا هم میانی جوانان این نتیجه را به دست آورده بود. و زری امکان پذیر است این لحظه مساعد که ورزشگری ما باز هم به عملکردهای خیلی جالبی پارتری رجوع کند یا توجه داشته باشد، اما چنین نشد. افزایش البته ان همین حرکت ها، بیشتر بودن این عملکردها در حالت پارتری برای همه پهلوانان ما چون آب و هوا ضرور است. محمد رحیم از بالا وقتی که حریف را می دارد ببینید که حرکت های چی به دستی راست چی به دستی سمت چپ خیلی مساعدت کننده است. و زری باز هم در ردیف عملکرد پهلوانی تاجیکستانی باز هم شبهه را برای بهاگذاری داوران به میان آورد و بسیار شوخ طبیعت است برای محمد رحیم سرخانوف. در این لحظه هم نشسته انتظار باز به امر داور دارد، یعنی دلتورانه اینجا هم باز قدم به سوی پیش می نهد. پهلوانی اردنی بدل المزاده در این فرصت هم کاری از دستش نمی آید. قامت محمد رحیم سرخانوف اندکی بلندتر است، این امکانیت را برای باز هم حلوک داخله برای لحظه های مساعدی پارتری هم خوب به وجود می آورد، چون به بازاری توجه کردیم که البته این پرتاز ها خیلی مساعدت کنندن برای امتیازی سزاواری گوشتینی جدا. اما اینجا هم سال 2017 باز هم در آیین‌نامه اونقدر تحولات دگرگونی های امتیازها و باز هم در آیین‌نامه اونقدر تغییرات به نظر نمی رسید. بعد این چون 3 سال دیگر پشت سر گردیدیم پرتاف هم ملکه ببینید که چگونه وزاری جریان رقابت نشان می‌دهد که ورزشگر جمهوری تاجیکستان افضلی بیشتر دارد. 1-2-3 عمل کردش هم خیلی خوب و مساعدت کننده بود به ورزشگر اردنی داور شیدادا در این مسابقات قهرمانی جهان که در زاگرب برگزار شد. و جوانان ما این مرحله را چون مرحله سنجشی و تکمیل مهارت خود البته پشت سر کردند. یکی از اینها محمد رحیم سرخانوف است، الان هم رجوع میکند برای باز هم نشان دادن افضلی مهارت خود در البته باز هم 1.5 دقیقه وقتی باقی مانده. فشرده رقابت های مسابقات قهرمانی جهان و گرانپری رو ما منظور شما کردیم. حالا هم محمد رحیم سرخانوف چی طوره که چی طرزی که خواهد همون خیلی عمل میکند، همون طور هم موفق میشود و در نهایت همین پرتاف به پون تبدیل یافت. جالبترین فرصت بود که در دور دومی سبقت‌های انفرادی مسابقات قهرمانی جهان در وزن 66 کیلو پهلوان ما محمد رحیم سرخانوف دست بالا می شود. و در همین سال هم تجربه کم بود، هم سین و سالتون در مقابل حریفانتون اندکی هم فرق داشت فکر میکنم. بله بله، من 2017 سال تیاری نزدیکی بودم برای چمپیون جهان تیاریم ساز بود. در کجا مشغول سپری شدم؟ چندین بیرون از ایسان تمرین رفتیم با همراه استادم رزقی رجبوف. مشقام خیلی خوب بود اما بخت بلندی نکرد. از نگاه شما اکنون برای ادامه همین سبقت ها چی تنقیصی چی مشکلی فراگیر می شود شما رو؟ حاضر یا نه در همون دور؟ در همون دور از حسابی برآمد من خوب بود، من از خودم باوری کامل داشتم. با همراهی ازبک شکست خوردم. خب توجه میکنیم اکنون به رقابت دیگر. بعدی 2 پیروزی در مسابقات قهرمانی جهان راهی مبارزه را محمد رحیم سرخانوف در زاگرب خرواتیا باز ادامه میدهد. اکنون ارتیوم شکورتابین نماینده ازبکستان با خلعت سفید است که حریف پهلوانی تاجیک است. در روند آمادگی ها و همچنین سبقت های قبلی محمد رحیم سرخانوف بهتر بود. حالا هم
усули сари китфро инҷо хуб оғоз кард. хотимааш албатта табъи дил набуд, яъне бо барор анҷом наёфт. дар вазни то 66 кило сеюмин рақобати паҳлавони тоҷикро мо тамошо дорем. муҳаммад раҳим боз ҳам дубора руҷӯъ мекунад барои иҷрои ҳамон усули сари китф, аммо артём аз ин ҳолат хеле хуб воқиф аст ва дифои хуб ҳам мекунад. муборизаи паҳлавонон инҷо идома меёбад. муҳаммад раҳим сарахонов қаблан ҳам гуфтем ки вақте аз боло бале хуб дорад ва сари остинро ҳам боз ҳам мушаххастар дорад, хеле дилпурона амал мекунад. аммо дар ин дидор ана ҳамин ҳолат он қадар намоён нест. яъне бояд ӯ кӯшиш кунад ки аввалин шуда сари остини ҳареф ё ҳамон оғози истифодаи усулҳоро худ шурӯъ кунад. яъне нафаре ки зуд аз ин ҳолатҳо истифода мекунад, албатта комгор ҳам мешавад. артём инҷо андаке боз ба ҳамон фурсат лаҳзаи худдифо пардохт ва муваффақ ҳам шуд ба ростӣ, чунки 3 маротибе ки муҳаммад раҳим сарахонов руҷӯъ кард барои иҷрои усули сари китф, муваффақ нашуд. ин аз он далолат мекунад ки артём шукурдабин намояндаи ӯзбекистон аллакай паҳлавони моро хуб омӯхтааст. муҳаммад раҳим дар муқобили намояндаи урдун ва кипр бисёр ҳам ҳунарнамоӣ хуб кард. инҷо ҳамчун гуфтем ки ба синни 17 қадам ниҳода буд. ин албатта овони наврасӣ ба ҷавонӣ андаке боз ҳам дар муқовимати варзишгарони андаке соҳиб таҷриба боз ҳам мушкили бештарро пеш меорад. сарахонов аз боло бояд ин маротиба боз ҳам дақиқтар дорад, аммо ӯ аз сари остин не аз гиребон медорад ки барояш он қадар созгор нест барои имтиёз. инҷо вазари акнун паҳлавони ӯзбекистонӣ аз варзишгари мо меситонад ва бо ҳамин лаҳзаҳо ҳам сабқат аллакай хотима меёбад ва бо ҳамон вазари паҳлавони ӯзбекистонӣ дастболо мешавад. вақте шумо аз ин марҳилаи дуюм ҳам аллакай гузаштед ва даври баъдӣ умедвориҳоятон чӣ гуна буд ва худро чӣ гуна эҳсос мекардед? тайёрии мо хуб буд, асбаби мумкин таҷрибаи ӯ зиёд буд, яъне ки хеле варзиш аст, шикаст хӯрдам. ва чаро дар партер ҳамон амалҳоро барои руҷӯъ карданаш он қадар эътибор намедиҳед? аз сабаби такрор намекунам, аз ҳамин сабаб бошад мумкин. ва бисёре мегӯянд ки таъсири гӯштини миллӣ дар ҷараёни гӯштини ҷудо ҳам мушоҳида мешавад. аз сабаби ки рақобати заминӣ нест, аз ҳамон сабаб. ва чун нишондодҳои оморӣ ҳам собит карданд ки чанд ҳам бо паҳлавони белгиягӣ ки ба нокомӣ рӯбарӯ шудаед дар гран-при, ин ҳам аз ҳисоби партери буд. ва ин амале ки дар чемпионати ҷаҳон боз ҳамин ҳолат ба вуқӯъ пайваст. иш ҳам аз сабаби партери буд. ва ти чӣ таҷриба гирифтед муҳаммад раҳим? таҷриба гирифтам ки чӣ партериро нақс кардан дар кор, тамринро зиёд кардан дар кор. ва чӣ намерасад боз барои худи ҳамин ҷавонои мо ки бисёр муҳаббати гӯштин доранд, аммо бисёр ҳам иллати фарогирии зиёд ҳамон партер аст? масъаби таҷриба мусобиқаҳо бисёр рафтан дар кор, тамринҳои нақс кардан дар кор. ва имрӯз ҳам албатта мо як фалсафаи суҳбати худро ҳам метавонем инҷо баён кунем ки ибтидо аз ҳамон марҳилаҳои бузург шурӯъ кардем, яъне аз мусобиқаи гран-при, баъдан аз чемпионати ҷаҳон ки шумо нисбат ба ҳарифонатон хеле хурд будед, яъне дар синни сол, дар таҷриба ва баъдан акнун дар фарҷоми барномаи имрӯзаи сулолаи паҳлавонӣ мо ёдорас мешавем ана ҳамон овони наврасии шуморо ки дар гӯштини ҷудо ҳам барандаи медали биринҷӣ шудед соли 2015 агар хато накунам, ва дар миёни ҷавонон соли 2017 ду ҷоизаи биринҷӣ. ин ҳам муваффақият аст фикр мекунам дар қораи осиё, маҳз миёни ҷавононе ки бисёр кишварҳои абарқудрати гӯштини ҷудо ҳастанд.
و باز برای بینندگان معلومات بیشتر میدادید درباره همین مسابقه. 2015 سال در دولت تایلند چمپیون آسیا بود. با اونجا با همراه استاد مستقیم رجبوف سفربر شدیم. یکمین حریف من از طرف کویت بود. از دولت کویت بود. او را غالب با 2000 غالب شدم. دومینش از دولت ایران بود. اون غالب شده و سومینش از دولت قرقیزستان بود. با تخت پوش افتادم. برای جای سوم باشد برای جای سوم رقیبم از دولت کره بود که او را شکست دادم. و نتیجه هم میانی نورستان بود و میانی جوانان هم سال 2017 سال میانی جوانان در شهر قرقیزستان بیشکک بود. اون سفر با استادم مستقیم رجبوف شدیم. در آنجا یکمی سقاط که من از دولت ویتنام بود آن را شکست دادم و دومینش از دولت ژاپن بود که از اون شکست خوردم. ایسای پرتری باز هم ایسای پرتری شکست خوردم. برای جای سوم گوشتی گرفتن رقابت می شود. تسلا بخش با همراه رقیب من از دولت ایران بود. با او وقت طلایی گرفتیم 9 دقیقه که او را غالب شدم. برای جای سوم باشد با دولت قزاق. او رقیب من چمپیون چی بود اروپا. او را غالب شد. با او غالب برآمدم. این هم موفقیت است فکر میکنم برای شما که جوانت حالا همه مرحله ها در پیش است. در مسابقه جام پرزیدنت هم برنده مدال برنجی شده بودید سال 2018 و موفقیت ها خیلی زیادن و ما 6 صحیفه را که بازگو کردیم از همان خاطرات از همان لحظه های جالبی بودن که محمد رحیم سرخانوف در آوان نورسی بعداً جوانی و بعداً چون به 23 قدم نهاد الکی میانی بزرگسالان هم یک نتیجه بهتر به دست آورده توانید. 22 معذرت. تشکر. ما اطمینان داریم که البته این پیرهه هرگز ناتمام نمیماند. در آینده هم شما این راه رو با توصیه مربیان پشت سر میکنید و آن مرام و مقصدی که دارید البته عملی خواهد گردید. بینندگان عزیز برای توجهتان تشکر میگوییم و محمد رحیم سرخانوف در مهمانی برنامه سالاره پهلوانی بودن و یک لحظه یک خاطراتی که 6 صحیفه همان آوان نورسی و جوانی ایشان رو در بر میگرفت و شما منظور کردیم. باقی برایتان کامیابی آرزومندیم. سلامت باشید.